भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी وای چیزی نیست. دلنواز تو کی اومدی؟ من که دیشب اومدم حضرت بیبی، ولی شما اعمالتون رو انجام ندادین. حالا باید دوباره شروع کنید. خواهر الان حالت چطوره؟ مگه من چیزیم شده؟ خیلی هم خوبم. تو بگو دلنواز کجا رفته بودی؟ داشتم تو خونه همسایه راه دختر خاله اون پسره رو براش هموار میکردم. کنیزتون به جز دستور شما چی کار میتونه بکنه حضرت بیبی؟ آفرین. شما حالتون خوبه حضرت بیبی؟ چیزیم نشده. فصل داره عوض میشه. طبیعیه که همه تب کنن یا سرما بخورن. خواهر صبونه چی میخوری؟ گشنم نیست. فقط چای بیار. بالاخره باید یه چیزی بخوری. آخه دارو هم خواهر میخوری. ول کن. دارو برای چی بخورم؟ من حالم خوبه نمیبینی؟ تو تعریف کن. پسر قبول کرد؟ چرا قبول نکنه؟ فعلا دارم روی دختر کار میکنم. ولی شیده که چیز دیگه میگفت دختره برای پسرش میمیره. میخواد باهاش ازدواج کنه. حضرت بیبی، من میخوام اون دختره رو مثل دخترایی کنم که فؤاد دوستشون داره. اینجوری کارم راحت میشه. بعدش هم اون این روزا خونه اونا زندگی میکنه. باشه خیلی خوب. حالا بقیه کارمو انجام بده. برو. چشم. فؤاد تو کجایی پسرم؟ من صدات کردم، تو اتاقت رفتم، درم زدم ولی درو باز نکردی پسرم. در اتاق من که چیزی نشنیدم. باشه حالا بیا ماریا رو ببین، انقدر تبش بالاست. دیشب یه صدا شنیده رفته آشپزخونه، معلوم نیست اونجا چی دیده اصلا. منو که دید ترسید جیغ زد و بیهوش شد. بیا دیگه پسرم، بیا لطفا یه نگاه بهش بنداز. بیا عزیزم. ای بابا چرا گوشی تو جواب نمیدی آخه؟ خالد از کی دارم به حمیده زنگ میزنم گوشیشو جواب نمیده. پدر شما الکی به خاله زنگ میزنی نگرانش میکنی. یه تب ساده است دارو میدم خوب میشه دیگه. آخه پسرم این یه تب معمولی نیست. آخه ببین این دختر چه تب شدیدی داره. چشمای من نمیتونن اشتباه کنن. من خودم باهاتون حرف زدم. شما داشتی تو آشپزخونه ادویه میسابیدی. بگو دیگه خاله. آخه چی میگی عزیزم؟ عقلت سر جاشه. من آخه برای چی باید اون وقت شب تو آشپزخونه باشم؟ بابا اینجا چه خبره؟
منم نمیفهمم اینجا چه خبره. من نمیتونم قبول کنم، خیلی خوب یادمه شما بهم گفتی ادویه ها رو بسابم، بعدش رفتین از تو کابینت که ادویه بیارین. حالا همین بود. ماریا مگه ماریا آروم باش، همه چی خوبه، هیچی نشده، آروم باش، چیزی نشده. تو چشای من نگاه کن، ببین. من خودم خاله رو تو چشام نگاه کن. آروم باش. ولی من خودم هیچی نمیشه، هیچی نیست. دارو آره دارو. آخه خودم دارو. باشه بیا، دارو خورده باید استراحت کنه. بیا بریم. من دروغ نمیگم، من خوبم. نمیدونم چم شده بود، فقط ترسیده بودم. مگه ترس باعث تب میشه؟ چی؟ نه هیچ مشکلی نیست، تو فقط آروم باش، استراحت کن. استراحت. نمیدونم، آخه هیچ کس قبول نمیکنه. مگه من دروغ میگم؟ آخه میدونم من قبول میکنم. قبول. استراحت کن. باشه، آفرین. خوبه. نمیدونم چرا هیچ کس قبول نمیکنه. من خودم خاله شیده رو دیدم، خودش بود، ادویه میسابید. گفتم بده به من، رفت بازم بیاره. بعد رفت، خاله اومد، همون خاله بود. مگه من دروغ میگم؟ اینجا چه خبره خالد؟ من از کجا بدونم چه خبره؟ دختر خواهر تو، خودت باید بدونی. من دیگه مطمئنم که این خونه جن داره. به خدا ماریا یکی رو مثل من دیده. خود به خود قرمه پخته شده. وقتی این خونه رو میخریدی یه ذره هم تحقیق نکرده بودی اصلا که چه خبره اینجا؟ همچین چیزی غیر ممکنه. همه اینا چرت و پرته. من این چیزا رو باور ندارم. شما دچار توهم شدید. خالد این توهم نیست. خیلی خوب باشه، حالا اگه قضیه ماریا رو هم جدی نگیرم، ولی من که این اتفاق برای خودم افتاده. قرمه همینطوری الکی اینقدر زود پخته شد؟ خالد حتما اینجا یه خبرایی هست. هیچی نیست بابا. بیا، خواهرت داره زنگ میزنه. الو جانم عزیزم، سلام حمیده. نه ماشاءالله حالش خیلی خوبه، اصلا نمیخواد نگران باشی. آره ماها پیشش هستیم. فؤاد هم تو خونه است. آره نگاش کرد، معاینش کرد، بهش دارو مارو دادی. تو نگران نباش عزیزم، همه چی درست میشه. خدا نگهدار. هر کسی میتونه عاشق یه آدم سالم باشه. عاشق دیوانه شدنه که ارزش داره. و عشق قربانی میخواد. اون دیوانه نیست بابا. اگرم بوده الان دیگه نیست. فقط الان دلش پیش یکی دیگه است. شما برای چی همش منو مجبور میکنی؟ دخترم کارن، برای امتحان فردات آماده ای دیگه؟ بله مامان، فقط دعا کنید. کارن عزیزم، مادرها به جز بچه‌هاشون مگه برای کی دعا میکنن؟ منم فقط برای تو دعا میکنم دیگه. راستی یادم رفت بهت بگم، مادر ناصر زنگ زد، تاریخ 28م قطعی کرد. منم باید توی این مدت کارامو انجام بدم. فقط فردا دیگه روز آخره، بعدش کارامو میکنم. لباس، طلا، کارتم باید چاپ کنیم. وای این همه کار دارم، فقط 18 روز وقت اینا دارم. چرا اینقدر عجله دارن؟ شما که میدونی اینقدر زود نمیشه واسه عروسی آماده شد. وای
تو نگران نباش دخترم، همه کارا رو خودم میکنم. بعد در جریانی دیگه 27م حنابندونه، 28م عروسیه و 30م ولیم است. 20 آخرین امتحانمه مامان. تو این مدت کم چطوری میتونم آماده بشم؟ عزیز دلم، من که گفتم همه رو خودم انجام میدم، تو نمیخواد نگران باشی. آخه من برای چی انقدر مرخصی گرفتم ها؟ برای همین دیگه. تو نگران نباش، من فقط خیر تو میخوام دخترم. شیده دخترم کجاست؟ بابا جان هیچی نشده، یکم تب داشت آخه فقط. چی الان شده؟ ماشاءالله تو خونه حالش خیلی حالش خوبه. خیلی خوب بود. ماریا بیا خاله هم اومد. چطوری دخترم؟ چرا اینطوری شدی؟ هیچیش نیست خاله، تبش اومده دختر من پایین چطوره؟ بهتره. هیچی نیست مامان، ترسیده بودم برای همین تب کردم. چیزی نشده، تب داشت، الان خوبه. آره ولی تو خونه که حالش خیلی خوب بود. پسرم برو برای خالت یه لیوان آب خنک بیار، این همه راه اومدی. آره شکر خدا تو خونه ای پسرم. برم آب بیارم. چی شده بود حالا؟ برای چی اینقدر ترسیدی؟ خدا رو شکر که تب نداری. ماشاءالله خدا رحم کرده بهش، حالش خیلی خوبه. قلبم داشت وای میستاد، همین که شنیدم اومدم. خیلی خوب باشه، شما مادر و دختر بشینید حرف بزنید، من برم چای درست کنم. بیا. دخترم چه شده؟ چرا ترسیدی؟ هیچی مامان، فقط نصف شب چشمو باز کردم، از آشپزخونه یکم صدا میومد. فکر کردم حتما خاله شیده است. رفتم اونجا دیدم خاله داشت ادویه میسابید. بهش گفتم من کمکتون میکنم. خاله رفت سمت یه کابینت که ادویه بیاره. من داشتم باهاش حرف میزدم، یهو از یه طرف دیگه خاله شیده اومد. من هیچی نفهمیدم، ترسیدم و یهو بیهوش شدم. خب یعنی چی؟ 2 شیده دیدی؟ بفرمایید خاله، بگیرید. اوهو امروز خونه ای؟ نه الان دارم میرم، باید ماشینمو درست کنم. منم باهات بیام؟ الان تب داشتی، استراحت کن. راست میگه، باید استراحت کنی وگرنه ضعیف میشی. فواد تو هم از دیشب بیداری، حتما خیلی خسته شدی، تو هم یکم استراحت کن.
الو. الو، توی جهانارا؟ من میخوام ببینمت. باشه، حتما. همه چی خوبه؟ انگار صداتون راحته. آره، ببینمت میگم. تو رو خدا به موقع بیا، من خیلی وقت ندارم فعلا. ماریا دخترم، من فکر کنم این خونه واقعا جن داره. اینجا اتفاقای عجیبی میفته. ماما، شما هم مثل من خیالاتی شدی. نصف شب بود، من خواب بودم. اصلا شاید من فکر کردم که اینا رو دیدم. بعدم مگه نشنیدین؟ خاله و عمو گفتن خودشون تو این خونه چیزی ندیدن. آره، ولی آخه تو منو نگران کردی. قلبم داره وای میسته. اصلا پاشو بیا بریم خونه. ماما لطفاً، من هیچ جا نمیام. هنوز تنهایی با فؤادم حرف نزدم. شما هم خودت گفتی که این دفعه همه چی رو قطعی کنم. منم مطمئنم فؤاد منو خیلی دوست داره. مگه ندیدینش؟ یکم فقط تب داشتم. بعد چقدر ناراحت شده بود، چقدر حواسش بهم بود. دلنواز، تو داری چی کار میکنی؟ فقط دارم سعی میکنم یه روز خوب باشم. چی شده آقا؟ ماریا چطوری بیهوش شد؟ کار تو بود، تو ترسوندیش دیگه، مگه نه؟ اوه، فکر کردم شاید قرمه پختم عصبانی شدی. قرمه؟ قرمه رو تو پختی؟ مامانم نپخته بود؟ من درستش کردم. مامان فقط از توش گوشتا رو در آورد. تا وقتی اومد تو رو راهی کنه منم سریع قرمه پختم. دلنواز، چرا اینطوری میکنی؟ آخه واسه چی؟ مامانم حتما ترسیده، به من چیزی نمیگه، ولی مطمئنم حتما خیلی ترسیده. من کارمو بلدم، تو نگران نباش آقا. نه، تو متوجه نیستی. تو انسانا رو نمیشناسی. ماها خیلی فرق داریم، خیلی همونم ترسوییم. تو داری با این کارات مامانو بیشتر میترسونی. اگرم در مورد ازدواجم با تو بهش بگم فقط میترسه. دلنواز، میفهمی؟ تو نگران نباش، من آدم‌ها رو خیلی خوب میشناسم. چندین سال بینشون زندگی کردم. شاید تو دلنوازتو نمیشناسی، من خیلی کار ازم برمیاد. مثلا چه کاری بلدی؟ بیرون کردن ماریا از این خونه خیلی واجبه آقا. تو نگران نباش، همه کاراشو خودم میکنم. فقط منتظر وقت مناسبم. وقتشم خیلی دور نیست. شما حرفای منو نمیفهمی آقا. جهانارا، لطفاً. من چایی زودتر سفارش دادم. اینجا رو راحت پیدا کردی؟ آره، خیلی وقت بود نیومده بودم، ولی اینجا هنوز یادمه. آصف، من خیلی ناراحتم. خیلی احساس تنهایی میکنم. اصلا نمیفهمم که چی کار کنم. ببین، تو نه قبلا تنها بودی نه الان تنهایی. من پیشت هستم دیگه. بگو چی شده. خواهرم سرطان.
دکترها میگن که اون فقط 6 ماه فرصت داره. اونم به حرفم گوش نمیده. استراحت هم نمیکنه. اون فقط دیوونه انجام اعمالشه. من نمیفهمم که چی کار کنم. آخه مگه یه دکتر میتونه در مورد مرگ و زندگی کسی تصمیم بگیره؟ ما خواهرتو میبریم پیش بهترین دکترها. ببین، ما نباید از رحمت خدا ناامید بشیم. انشاءالله همه چی درست میشه. خواهر هر روز داره سمت مرگ میره، ولی بازم حرفمو گوش نمیده. الان نباید خودخواه باشه. من اینو نمیدونم که چطور بهش بفهمونم. خیلی حالم بد بود، برای همین گفتم به تو زنگ بزنم. خواهر اصلا از این موضوع خبر نداره. نیازی هم نیست بهش چیزی بگی. ببین، من هستم دیگه. هر مشکلی که داشته باشی خودم کمکت میکنم. باشه؟ خوبه؟ خوبه؟ حالا آروم باش. خب؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. جهان آرا، سلام. سلام، بفرمایید بشینید. بله بفرمایید. ما فقط اومدیم همینطوری ببینیمتون. خیلی خوبه، 100 بار بیاین. تازه میتونیم همه با هم دعا هم بخونیم. ولی دلیل این ملاقات خاص چیه؟ فکر کنم جهان‌آرا چیزی بهتون نگفته. راستش آصف ما جهان‌آرای شما رو... جهان‌آرا همه چی رو به هم گفته. ما هیچی رو از هم مخفی نمی کنیم. شاید جهان‌آرا بهتون نگفته که جواب ما برای این خواستگاری منفیه. خواهر، من بهشون گفتم که یه بار همدیگر رو ببینیم. بله خواهر، منم اینو گفته بودم که وقتی نمیخواید ازدواج کنید دیدن فایده نداره. ببینید خانم، ما اهل خدا و پیغمبریم. به مردم کمک میکنیم، باشون ازدواج نمیکنیم. خواهر از مهمونا پذیرایی کن، بعدشم بیا برای عبادت. من یه کار مهم دارم. خواهر جهان‌آرا، من که بهت گفتم نباید بیایم. حالا دیدی اینجا اومدنمون چه فایده ای داشت؟ تحقیرمون کردن.
نه، برای چی باشون حرف بزنم؟ بهم بگو. پذیرایی که کردیم. وقتی نمیخوای ازدواج کنی حرف زدن فایده ای نداره. این عروسی مروسی کردن و زندگی تشکیل دادن و بچه آوردن کار ما این چیزا نیست. تو چی فکر کردی؟ یعنی من خودم نمیتونستم ازدواج کنم؟ فداکاری کردم. گذاشتم درس بخونی. هیچ وقت نذاشتم کمبود پدر رو حس کنی. گذاشتم؟ تو داری تو لذت‌های دنیا غرق میشی خواهر. داری از خدا دور میشی. ما یه مأموریت داریم. ما امانتدار علم معنوی پدرمون هستیم. مردم بهمون اعتماد دارن، بهمون پول میدن. میخوای همه اینا رو ول کنی؟ من تنهایی ازم بر نمیاد. چند بار بهت بگم؟ ولی خواهر تو رو خدا اعصاب من خورد نکن. برو. آفرین. اینا رو هم ردشون کن. کلی دعا هست که باید بنویسی. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. از قبل خیلی بهتره، ولی بازم گفتم بخوابه. هرچی استراحت کنه براش بهتره. فؤادم داشت میرفت همینو گفت. حمیده، من میخوام به یکی نشونت بدم. به کی؟ به حضرت بیبی. تو محل ما زندگی میکنه، با انواع ورد و دعاها و همه این چیزا مشکلات ما رو حل میکنه. برای چی باید ببینمش؟ ببین، من میخوام فؤاد با ماریا ازدواج کنه. حتما. منم نمیتونم عروسی بهتر از ماریا داشته باشم. ماریا هم فؤادو دوست داره دیگه. تو همش داری با اشاره از این ازدواج حرف میزنی، ولی خودت هم خوب میدونی وقتی فؤاد از این ازدواج راضی نیست چطوری میتونم خوشحال باشم؟ بابا جان، برای همین دارم بهت میگم دیگه. تو یه بار حضرت بیبی رو ببین آخه. منظورت چیه؟ خب ما تو اون محل قبلیه که زندگی میکردیم یه دختر و مادر بودن، کارن و مامانش. یادت چجوری افتاده بودن دنبال فؤاد؟ آره، ولی اون با یکی دیگه ازدواج کرد. آره، خب همه اینا به خاطر دعای حضرت بیبیه دیگه. تو فقط دعا کن. با من بیا بریم و حضرت بیبی رو ببین حتما. بدون خبر کجا رفته بودی خواهر؟ خب خواهر، رفته بودم پیش دکتر. میخواستم بگم دیدم خوابیدی، برای همینم دیگه صدات نکردم. خواهر، من که داروهامو شروع کردم. دیگه چرا دوباره رفته بودی پیش دکتر؟ خب خواهر، باید پرونده‌تو به یه دکتری دیگه نشون میدادم، برای همین. برو ببین کی اومده. بیارش داخل. کیه؟ سلام علیکم. سلام. ایشون خواهرم حمیده است. حضرت بیبی تشریف دارن؟ بله، داخل هستن. بفرمایین داخل. بیا بیا عزیزم.
خیلی ذکر خیرتون رو شنیده بودم. شیده هم خیلی ازتون تعریف میکرد. من یه دوست دارم شبانه، از طرفدارای شماست. شبانه فکر کنم چند تا هست. خواهر شبانه کیه؟ ها؟ همون شبانه مظهر. همونی که شوهرش همه پولاش رو بالا کشیده بود و از خونه بیرونش کرد؟ بله همون. دعاهاتون خیلی اثر داشت. شوهرش به پاش افتاد و ازش عذرخواهی کرد. خب دیگه ما همه تلاشمون رو میکنیم دیگه، بقیهش دست خداست. راستش من یه دختر دارم. خیلی برای آیندهش نگرانم. پسر خواهرم فؤادو خیلی دوست داره. شیده به هم گفته بود. ما کاراشو شروع کردیم. انشالله که هرچه زودتر نتیجه میده. خدا خیلی به من لطف داشته. شما دستور بدین همشو میریزم به پاتون. فقط دخترم لج کرده و منم چاره‌ای ندارم. فقط یه کاری کنین که این مشکل حل بشه. ببینید من که بهتون گفتم شما به هم اعتماد داشته باشید. کارتون خیلی زود انجام میشه. با آدم دیوونه دختره میشه. راستش اون بچه یه خواهرمه. از بچگیش دیدمش. ولی راستشو بخواین اون هیچ وقت به من و دخترم اهمیت نداده. شیده اینجا نشسته دارم جلو خودش میگم. دارم بهتون میگم دیگه. زندگیتون زیر و رو میشه. ورق یه جوری برمیگرده که باورتون نمیشه. شما بفرمایید که چقدر تقدیمتون کنم؟ شیده تو به ایشون چیزی نگفتی؟ ما هدیه رو بعد از کار میگیریم. آره حمیده، حضرت بیبی به کارش خیلی اعتماد داره. باشه، ولی بالاخره باید بدونم چی باید باشه. آخه شما ماشاءالله ارج و قربی دارین. من مطمئنم شما تو هدیه ما خساست به خرج نمیدین. نگرانم نباشید. یه هدیه مطابق شأنتون ازتون میگیریم. شما فقط این کار منو بکنید. انشالله همه مشکلاتتون رو حل میکنم. چی بگم؟ داستان ما رو که میبینید. ما همه زندگیمون رو فقط وقف مأموریت پدرمون کردیم. فرصت نکردیم ازدواج کنیم. البته خیلی هم آرامش داریم. خیلی از مشکلات نیازمنده رو خدا رو شکر حل کردیم. ولی با وجود همه اینا آرزوی پدرجانمون برآورده نشد. شما امر کنید. به جاش منم همه مشکلاتتون رو حل میکنم. خواهرم خیلی خوب میدونه که فقط پدرجان ما همین یه آرزو رو داشت که یه خونه داشته باشه برای خودش، که سردرش اسم خودش باشه. ما دوتا خواهر اونجا بشینیم و به کار زندگیمون برسیم. نمیدونم این اسمش خوششانسیه یا نه، که میتونیم به بقیه مردم کمک کنیم ولی به خودمون نمیتونیم. شاید برای همینه که آرزوی پدرم هم برآورده نشد. خیلی تلاش کرد ولی نتونست یه خونه برای خودش داشته باشه. تو خونه اجاره‌ای زندگی کرد. فقط از این ناراحتم که آرزوی پدرجانم برآورده نشد. متوجه شدم حضرت بیبی. شما نگران نباشین. فقط یه کاری کنین فؤاد و ماریا ازدواج کنن. بعد میبینین خودم همه مشکلاتتون رو حل میکنم. پس اینطوری فکر کنید که کارتون انجام شده. به حضرت بیبی اعتماد کن حمیده. هر چی که میگن انجامش میدن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
آفرین حضرت بیبی. پاداش خدمت‌های دلنواز رو خوب دادین. همه دستوراتتون رو گوش کردم. همه کاراتون رو عین کارای خودم انجام دادم و در ازاش هیچی نخواستم. الان میدونید که دلنواز برای فواد چیه. این همه مدت دلنواز فقط یه خواهش کرده بود. هیچ وقت هیچی نگفت. ولی شما خوب میدونی که دلنواز عاشق فواده. اون الان هدف زندگیشه. بعد شما میخواین به هدفش نرسه؟ نه، دیگه اینطوری نمیشه. فواد مال منه و مال من میمونه. بابا اومدی دلت آروم بشه؟ به خاطر تو یکی دیگه داره به باد میره، تو هم دلت آروم نمیشه. به خاطر من؟ آره به خاطر تو. به خاطر تو که زندگیش داره نابود میشه. من اصلا نمیفهمم چی کار کنم. لطفاً بهم کمک کنی. نجاتش بده. باید نجاتش بدی. دیگه جایی برای فکر و تدبیر برای عشقت نذاشته. نیست و نابودش میکنه. نه تو زنده ها حسابش میکنن نه تو مرده ها. برو زود باش، برو. هنوزم وقت هست تا دیر نشده. برو زود باش، برو یالا زود باش. کارن کارن کارن. بله مامان. چی شده؟ تو کجایی؟ تو چه فکری؟ نه من داشتم درس میخوندم. نمیدونم تو چه فکری رفتم. معلومه. وقتی هیچی نخوری و چندین ساعت همینطور تو اتاق بشینی درس بخونی، خب چی میشه؟ همینطوری میشه دیگه. برای امتحان فردات آماده ای؟ آره، فقط میخوام دوره کنم. بسه دیگه، خیلی دوره موره کردی. خدا بچه‌مو کمک کنه. پاشو صورتتو بشور، زود بیا پایین. غذا رو آماده کردم، زود بیایی یا فراموش نکنی. چشم. همش درس. باید غذام بخوری. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.